الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز. از خداوند میخوام که طاعت و عباداتتون مورد قبول و رضایت خداوند واقع شده باشد. لحظه لحظه این ماه پرفیض رو با عبادات و طاعت و ذکر و تلاوت و توبه و استغفار عمران و آبادان کرده باشید. امروز هم باز در برنامه دیگر از برنامه‌های فقه و زندگی با شما هستیم که در واقع در این برنامه در خصوص مسائلی که مرتبط به ماه مبارک رمضان هست صحبت میکنیم. مهمان گرامی برنامه جناب شیخ عبدالله کشکار هستند. عرض سلام دارم خدمت. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. پیشاپیش متشکرم از حضورتون و قبول زحمت فرمودید، از راه دوری هم تشریف میارید. با بینندگان سلام علیکم فرمایید. بله، بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام علی رسول الله و علی آله و صحبه و من والاه. خدمت یکایک شما عرض ادب و احترام و سلام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام. و در خدمت ما هفته گذشته در مورد بخشی از اموری که متعلق به ماه مبارک رمضان بود صحبت کردیم. آخرین مطالبی که بحث شد در مورد آداب روزه بود و نقطه‌ای که گفتیم در مورد استفاده کردن از وقت در ماه مبارک رمضان. کوتاه‌ترین با مطالبی بفرمایید که بریم سراغ احکام شرعی. در واقع ماه مبارک رمضان ماه بازگشت و بندگی است. ماه مبارک رمضان ماهی است که یک مسلمان بایستی اون را غنیمت بشمارد و کلیه لغزش های یک سال خودش رو ترک و رها کند و یا بتواند جبران کند. در نشست گذشته مسائل مختلفی در مورد آداب ماه مبارک رمضان و دیگر مسائلی که متعلق به احکام شرعی داشتیم اونو اشاراتی داشتیم و از مهمترین مسائلی که عنوان شد در مورد آداب و از مهمترین مسائلی که در زمینه آداب در ماه مبارک رمضان مطرح میشه اینه که یک بنده ضمن آمادگی برای انجام این فریضه این است که خودشون مشغول کند به اذکار و دعا و راز و نیاز. بله. در مورد استغلال وقت، یعنی اینکه ما بعضی وقتا ما عادت کردیم در غیر از رمضان عادت کردیم به اینکه وقتمون رو به بطالت بگذرونیم. ساعت‌های طولانی پای فیلم و سریال‌های تلویزیونی مخصوصا که در ماه مبارک رمضان زیاد میکنن بشینیم، یا اینکه ساعت‌های طولانی رو مخصوصا اینکه گوشی‌های هوشمند اومده، با این گوشی‌های هوشمندی که وجود داره و مواقع تواصل اجتماعی که وجود داره خودمون رو مشغول میکنیم. می‌بینید یک خانمی تو خونه‌اش یا آقایی که توی زندگیش کل وقتش رو یا وقت زیادی رو پای این میذاره یا مشغول نگاه کردن به مواقع تواصل اجتماعی مختلف و چت کردن و صحبت کردنه، یا اینکه به فیلم و سریال میشینه، یا اینکه پای ورق بازی میشینه. اهمیت این وقت، این ماه که در واقع مخزنی از خیر و برکت هست، آیا به هدر دادن یک دقیقه از اون بطالت یا به بیهوده صرف کردن منافاتی نداره با اینکه تربیتی که پیامبر اکرم علیه السلام برای امتش در نظر گرفته؟ بله، ماه مبارک رمضان اون چیزی که در مورد اون زبان زد عام و خاص است. حتی افرادی که در این جانب تقصیراتی دارند در واقع ماه عبادت است، ماه بندگی است، ماه تلاوت قرآن و ماه فیض بردن در تمام زمینه هاست. بله. این یک مورد. مورد دوم، در این ماه مبارک رمضان تزکیه نفس، صفای قلب، پاکی قلب همراه است. زمانی که این کلمه گفته میشه استغلال وقت، یعنی این که ما ماه مبارک رمضان یا همین وقت مهم غنیمت بشماریم، این است که یک مسلمان روزدار بیاید و در مورد وقتش یک سری نظم و انضباطی قرار دهد. در مورد اوقات این ماه مبارک رمضان شب و روزش در واقع دقیق شماری کند. برای هر ثانیه از این روز و شب در واقع یک
انضباطی و قانونی قرار دهد. اما اینکه بعضی از مسلمانان متاسفانه فکر میکنند که ماه مبارک رمضان این است که من همین 12-13 کمتر بیشتر روزه بگیرم، چیزی نخورم، چیزی میل نکنم و در این باب فقط مختصر کردند، در صورتی که الله واحد عزوجل با فرضیت ماه مبارک رمضان حکمتش بر این نیست که من بخواهم بنده خودم را تنبیه کنم. حکمت بر این نیست که الله واحد عزوجل بخواهد به بندهش آزار و اذیتی برساند. این که در واقع اون رو مؤدب کند برای چندین ساعتی چیزی میل نکند، چنین نیست. هدف بالاتر و فراتر از این است. هدف این است که الله واحد عزوجل در واقع مصلحت بندگان خودش در نظر میگیرد، مصلحت بندگان خودش میداند. این است که این روزه به نفع بنده من است و الان این چندین ساعتی که من همین روزه بر بنده خودم واجب کردم، من الله، من که خالق هستم، میدانم که این بنده میتواند و توانایی اینو دارد و آمادگی این دارد که در واقع چندین ساعت چیزی میل نکند و برای هیچ بدون هیچ کمترین هم مشقتی. اینجاست که یک بنده مسلمان بایستی که عاقل باشد و مصلحت خودش را درک کند و بگوید که الان که من در این چندین ساعت که روزه گرفتم فواید زیادی عاید من می شود. الله ذوالجلال با فرضیت این روزه بر من در واقع خیرخواه من است در تمام زمینه ها، چه به لحاظ روحی روانی، چه به لحاظ ساختار این جسم و الاخری. اینجاست که یک بنده مسلمان بیاید و از این اوقات مهم فیض کامل ببرد، نه اینکه در واقع در این جانب افراط کند، در این جانب خودشو به لهو و لعب مشغول کند. همونطوری که اشاره فرمودید بعضی از مسلمانان در واقع بیشتر اوقات خودشون صرف همین مشغول کردن به فضاهای مجازی و الاخری، در صورتی که این یک نوع اعتیاد است. چگونه یک مسلمان میتواند در افرادی به عنوان مثال که دودی هستند، سیگار میکشند و الاخری، چگونه میتوانند چندین ساعت خودشون از این شر رو دور نگه دارند؟ چگونه یک مسلمان که عادت کردن در اوقات مختلف چای میل کند، نوشابه میل کند و الاخر نوشیده های مختلف میل کند، ولی الان خودشو به این مؤدب کرده، تابع فرمان الله عزوجل شده و در این وقت تعیین شده هیچ چیزی میل نمی کند. در واقع خود رمضان فرصت بزرگیه برای اینکه انسان عادتهای بد رو ترک کنه. یعنی به هر چی عادت کرده یه فرصتیه برای انسان خودش رو نجات بده از اسارت عادتهای بد که واقعا زندگی انسان رو ویران میکنه. ما خیلی از وقتا از به خاطر همین عادتهای بد از خیلی از اهداف بزرگی که در زندگیمون داشتیم واماندیم و نتونستیم پیش بریم و همونطوری کارامون مونده و کاری رو انجام ندادیم. اجازه می‌فرمایید بریم سراغ احکام شرعی دیگه. چیزی که هست از جمله این که همیشه سوال این هست، روزه آیا ارکانی داره؟ بله، اگر به کلیه تکالیف و بازگردیم همه در واقع به نحوی ارکان دارند. روزه هم همینطور یکی از عبادت هایی است که ارکان دارد. ارکان روزه اون دو رکنه. مهم روزه این است که در وهله اول به عنوان رکن عنوان می شود در روزه و به عنوان یک شرط از شروط مهم در تمام عبادت ها که اون نیته. بله. پس اینجاست که یک مسلمان در وهله اول در ابتدای ماه مبارک رمضان نیت روزه داشته باشد. مورد دوم که به عنوان رکن دیگر دوم روزه عنوان می شود همون قضیه‌ای که امتناع یا همون قضیه امساک عنوان می شود. این که از همون وقت معین و محدد شرعی، از وقت فجر تا غروب آفتاب، چیزی که
از انواع و اقسام که در مورد مبتلات روزه به شما میروند چه امتناع کند. بله. پس یه رکن اول نیت کردن روزه هست، اینکه روزه ماه مبارک رمضان رو نیت کنه و این عبادت رو به نیت روزه مبارک رمضان انجام بده. دوم اینکه امتناع کنه یا امساک کنه از خوردن و آشامیدن و مجامعت کردن که این سه تا رئیسی هستن، اساسی هستن در بحث باطل شدن روزه. بله. پس اینجاست که بله نیت مهم است همونطور که اشاره شد، چرا که تمام اعمال نیت در همه عبادات رکنه. بله انما با توجه فرمایش نبوی علیه السلام که انما الاعمال بالنیات، تمام اعمال به نیت یک مسلمان برمیگردد. مورد دوم که در مورد روزه و در باب نیت عنوان می شود، لا صیام لمن لم یبیت النیه. این در واجبات میگه که آیا شب باید نیت کنه. بله پس اینجاست که بله سخن از همون فریضه ماه مبارک رمضان است که در مورد ماه مبارک رمضان باعثی پیشاپیش نیت عنوان بشه. بله پس حالا میریم سراغ واجبات. ما در وارد موضوع شدیم. اولین واجبی که وجود داره این که نیت در شب هست. بله بفرمایید. اولین همونطور که اشاره فرمودید که نیت در شب. الان همونطور که اشاره شد این هم در باب نیت عنوان کنم که عنوان شد که نیت به عنوان رکن یا به عنوان شرط مطرح است. الان یک بحث دیگری در باب نیت هم داریم. بعضی از مسلمانان در واقع بر این باورند که نیت باعثی هم تلفظ بشه، یعنی این که هر شب یک فرد مسلمان از ابتدای ماه مبارک رمضان هر شب باعثی که بگوید که من نیت کردم روزه فردا، در صورتی که اگر ما بیاییم و دقت کنیم در باب نیت همان قصد قلبی است. بله. یعنی از همان ابتدای ماه مبارک رمضان. خب این قصد قلبی رو باید حتما شب داشته باشه. یعنی مثال عرض میکنم، یک شخصی قبل از ماه مبارک رمضان این نیت رو داره، این قصد قلبی رو داره، همه رو داره، طول کل وقت این قصد قلبی وجود داره، دیگه به عنوان یه چیز خاصی به خودش یادآوری نمیکنه. وقتی که رمضان شروع میشه یادآوری نمیکنه خب من یعنی اینجوری بگه به خودش که من فردا روزه هستم، تو دلش بگه. حالا به زبان جناب عالی گفتین لازم نیست. آیا لازم هست هر شب این تو دلش بیاد و این رو داشته باشه، یعنی توی فکرش، توی یعنی قصد و ارادهش این باشه، یا همون قصد و اراده‌ای که همیشگی بوده از اساس هنوز ماه مبارک رمضان نیومده که نه، بلکه از اساس اونایی که ملتزم به دین هستند شاید هیچ قصدی نداره که حالا بنده و جناب عالی قصدمون نه تنها امروز، از زمانی که مکلف شدیم به سن تکلیف رسیدیم روزه گرفتیم و هیچ وقتی هم نبوده که بگیم ما سال بعد رو روزه نمیگیریم یا رمضان که اومد رو نمیگیریم، همیشه این قصد بوده که روزه اومد میگیریم. آیا لازم هست با وجود این نیت همیشگی آیا لازم هست که در شب هم این نیت رو دوباره مرور کنیم؟ این هر دو مورد صدق میکند، هر دو مورد، بر این که و هر دو مورد منظورم این است که هر مسلمانی اگه اجازه فرمایید توقف کنیم برمیگردیم خدمتتون. بینندگان عزیز با ما بمونید، بعد از توقف کوتاهی که میکنیم برمیگردیم به استودیو. با سلام دوباره خدمت شما بینندگان عزیز. ما داریم در مورد احکام شرعی روزه ماه مبارک رمضان صحبت میکنیم. بخش اول صحبتمون رو پرداختیم به بعضی از مسائلی که مرتبط به همین موضوع بود که وارد رکن شدیم. دو تا رکن رو، یکی نیت بود، دیگری امتناع از خوردن و آشامیدن و مجامعت یا همبستر شدن با همسر بود. جناب استاد کشکار بحث نیت رو مطرح می‌کردیم که آیا این نیت در شب باشه یا طول وقت حیات است؟ عرض کردم که در این مورد هر دو موردی که به اون اشاره فرمودین در واقع صدق پیدا می‌کنه، یعنی هر دو مورد صحیح و درست میباشند. این که در یک مورد این است که از همون ابتدای ماه مبارک رمضان یک فرد مسلمان همون نیت قلبیش این است که من ماه مبارک رمضان امسال به جا می آورم. یعنی این زمانی که گفته میشه نیت قلبی این است، یعنی همون خطوری که در قلب خطور می کند.
بله. یعنی لازم نیست که اینو همون قصدی که داره، همون قصد الان اصلا خطورش هم لازم نیست. بله همون قصد قلبی همون چیزی که در واقع تصمیمی، همون خطور در قلب، همون تصمیمی که داره. مورد دوم باز هم الان این یک مورد سیاسی است که همون ابتدا برای کل ماه رمضان همون نیت داشته باشد. مورد دوم این است که عنوان می شود که بله یک مسلمان هر شب برای روزه فرداش هم نیت می کند. پس هر دو مورد الان صحیح درست می باشند. یک موردی پیش میاد، الان ممکن است ابتدای ماه مبارک رمضان همون قصد قلبی و نیت قلبی و همون به طور عام نیت یک مسلمان نیت کند که من ماه مبارک رمضان به جا میبرم. اینجاست که عنوان می شود به عنوان یک مسئله فقهی. الان بعد از 10 روزی 15 روزی کمتر بیشتر اینجاست که یک مسلمانی بیمار شد، یکی 2 روزی عذر شرعی داشت، اینجاست که روزه نگرفت. الان برای اینکه در واقع بیاید و دوباره همین روزه‌شو بخواد ادامه بده، چنین عنوان می شود که باز هم همون نیت تکرار بشه. و اینکه آیا بالفعل افعالی از انسان صادر میشه که دلالت داره بر اینکه میخواد روزه بگیره فردا، مثل اینکه سحری میخوره، آیا این کافیه؟ بله همین خواستم این عرض کنم. الان عرض شد برای اینکه که لازم نیست به حساب به زبان آورده بشه، همینه. الان یک مسلمان در واقع قبل از سحریش حتی به نماز تراویح به عنوان مثال در مشارکت میکند یا نمازهای بیشتری خواهد داشت. الان برای در وقت سحر این مسلمان برای چی این وقت سحر بلند میشود؟ یک چیزی میل میکند. خب این خود به خود همون نیت روزه است. موضوع پیچیده‌ای نیست در واقع. موضوع پیچیده‌ای نیست. اصلا نیاز به این نداره که انسان بشینه تایم خاصی رو بذاره. مثلا همونطوری که در بعضی از مناطق خودمون عادت هست بعد از نماز عشا پیش نماز به بقیه میگه نیت کنید فردا روزه است و این هیچ کدوم از این کلفت شرعی هم مشقته. بله. چرا که چون اگر به حساب به یک مسلمانی چنین وانمود بشه که آقا هر شب بایستی شما اینو نیت تلفظ کنید، اگه فراموش کرد یعنی فردا روزش باطله. اگر یک مسلمانی فراموش کرد الان دوچار شک و شبهه که آیا روزه من درست است، صحیح می باشد یا خیر، در حالی که سحری بیدار شده اصلا در ذهنش هم نیومده روزه نگیره. از این بابت الان ممکن است کسی این را بگوید که در واقع چرا در این مورد عنوان بشه که آقا لازم نیست نیت تلفظ بشه. اگر خوب دقت کنید این به روح اسلام نزدیکتره. یعنی یسر و سهولت در این قضیه بیشتر مشاهده میشه. بله. چرا که اگه مسلمانی فراموش کرده به عنوان مثال که من تلفظ نکردم دوچار شک و شبهه میشه که الله اعلم الان روزم درست باشه یا نه. واجب اولمون پس نیت داشتن به شب هست. یعنی شب انسان این نیت رو داشته باشه، نرسه به روز، نه اینکه بخواد حالا شب نیت نداشته قصد نداشته روزه بگیره، بعد از اذان فجر میخواد روزه بگیره چیزی هم نخورده. این قضیه در مورد ماه مبارک رمضان درست نیست. چرا که ماه مبارک رمضان یعنی پیشاپیش همونطوری که عنوان شد در مورد بحث نیت باید، اما در مورد روزه های نفل، روزه های سنت، چرا که یک مسلمان به ازای ماه مبارک رمضان در طول سال برای او مشروع است یک سری روزهایی که به روزه سپری کند. روزهای دوشنبه و پنجشنبه ممکن است بتواند، روزهایی که به ایام البیض معروفند، روزه تاسوع و عاشورا و بقیه روزها و یا روزهای دیگری. الان چنان که یک مسلمانی نه تنها فقط بعد از وقت فجر نیم ساعت کمتر بیشتر، یا اینکه مثلا به عنوان مثال در وقت ساعت 7-8 بیشتر کمتر الان چیزی هم میل نکرده باشد، ولی خب اینجاست که نیت کرد که روزه بگیرد، در اینجا میتواند روزه بگیرد. در مورد روزهای سنت پس لازم نیست. در مورد روزهای سنت جایزه حتی تو روز هم نیت کنه به شرطی که چیزی نخورده. اما در مورد روزه ماه مبارک رمضان بایستی که نیت کرده باشد از همان در طول. در مورد روزه قضا هم همینه. در رمضان، در مورد قضای رمضان هم همینه. بله. روزهای نذر واجب باز هم همینه. بازم باید حتما شب همه روزهای واجب رو باید حتما در قبل از فجر نیت کرده باشه. اونم به خاطر حدیث پیامبر من لم یجمع الصیام قبل الفجر لا صیام له.
بله، کسی که نیت نکرده قبل از فجر بله روزش من لم یبیت النیت قبل الفجر لا بله. یعنی این که بفرمایید. بله، این سوالی که اینجا مطرح بحث مرتبط به نیته. بله. آیا همونطوری که با نیت میشه وارد روزه شد، با نیت هم میشه خارج شد؟ یعنی اینکه چیزی نخوره، چیزی هم نیاشامه، فقط نیت کنه که من تموم کردم روزه رو. یعنی کسی مثلا وسط روز بگه من دیگه روزه نیستم. در مورد روزه واجب. روزه واجب با قصد کردن از روزش باطل میشه؟ بله، چون یک مسلمانی در واقع در مورد روزه یک مسلمان بر او واجب است که از همان طلوع فجر تا غروب آفتاب ادامه پیدا کنه. الان اگه نیت کرد چیزی نخورده، چیزی هم نیاشامیده، از مبتلات روزه هیچ استفاده نکرده جز این که نیتش رو تغییر داده. اگر فقط نیت کند که من روزه نیستم، نه، این از مبتلات روزه نیست، ولی این شایسته نیست. باید حتما بیاشامد بخورد بعد روزه باطل میشه یا؟ بله، چون در مورد مبتلات روزه ما یک سری مسائل عنوان میشه. مبتلات روزه این است که در این مدت تعیین شده بایستی چه چیزی بخورد، چیزی بیاشامد، و موارد دیگری هم هست از مبتلات روزه. بله، اگر نه این حدیث به انما الاعمال بالنیات و انما لکل امرئ ما نوی، حالا نیت کرده روزه نیست دیگه. نیت کرده است که الان من روزه نیستم، ولی در واقع نیتش عملی نکرده. بله. البته اینو عرض کردم که الان به خاطر اینکه صرف این که الان پس من روزه نیستم این یک امر شایسته ای نیست، ولی الله اعلم الان نه کاری این که شایسته نیست، بله به جای خود، ولی از مبتلات روزه روزش دیگه اگه بگه نیت کردم روزه نیستم، یا مثال عرض میکنم، فرض کنیم به خاطر اینکه اجر رو از دست نده، که خیلی کار رو آسان تر کنیم، اجر رو از دست نده، از آن گفته اما خوردن و آشامیدن چیزی در اختیار نداره، وقت غروب آفتاب وارد شده، ایشون هم تو مسیر راهی داره میره، نه چیزی همراهش هست بخوره یا بنوشه، هیچ کدومش نیست. آیا میتونه به نیت بگه افطار کردم و دیگه اون اجر تعجیل در افطار گیرش بیاد؟ بله، در این صورت بله اینو میتواند وقت وارد شده و نیت کنه. الان چرا که اون امری که از او خواسته شده اینجاست کرده، تموم شده الان. بله. الان درست است که به حساب از آداب اونجا که به حساب همون تعجیل افطار، این که یک مسلمان باز هم از آداب اینو برمیگرده به آداب که این که در همان ابتدای اول وقت این که روزه‌شو بخورد. این هم اینو میرساند که بعضی از مسلمانان متاسفانه در واقع به خودشون وانمود میکنن برخلاف شریعت اسلامی، که من الان این همه سر که الان به عنوان مثال ساعت 7 وقت افطاری من اینو 7:30 افطار میکنم، چیزی میل میکنم اجر اضافی، برای اجر اضافی. این در واقع مخالفت شرعیه، این جایز نیست، ثوابی درش نیست. نه ثوابی در اون نیست. ممکن است که مسلمان مرتکب یعنی همان گونه یک مخالفت شرعی شده، ممکن است حتی گناهی داشته. پیامبر فرموده عجلوا بالفطور، این یک مسلمان میگه نه من تأخیر میکنم، این تابع هوا هوسه. پس اینجاست که اون ما باید پایبند باشیم به همون طبق شریعت. در مورد سحر برعکس قضیه افطار، این که سحر به تأخیر انداختن ثوابش بیشتره، یعنی این که نه دستور پیامبره، چون دستور پیامبره و ما این که بایستی تابع فرامین پیامبر باشیم و به تأخیر انداختن وقت سحری چنین نیست که در واقع این که بعد از اذان، نه، منظور این که یعنی این که ما اینو تا آخرین فرصت رو به تأخیر بیندازیم قبل از اذان. بله، میریم سراغ بقیه واجبات دیگری که وجود داره در مورد روزه. آیا واجبات دیگری هست غیر از امتناع کردن از خوردن و آشامیدن و مجامعت؟ در مورد مبتلات روزه واجبات؟ نه، در مورد واجبات همون مسائلی که شب واجبه و امساک کردن از لحظه‌ای که همین دو مورد عنوان میشه. تا غروب آفتاب امساک میکنه از این که چیزی رو بخوره یا بیاشامد، یا همبستر شدن با همسر، یا به هر نوعی ارضای جنسی شدن به تعمد. یک مسئله هم بعضی از این غافل میشن که در این مورد هم سوالهای مطرح میشه، یعنی اینو به عنوان یک قاعده ما داشته باشیم در مورد این قضیه. اون حکمی که در مورد آشامیدن و خوردن تعلق میگیرد همان در مورد آمیزش جنسیه. بله. در مورد
بین زوجین، یعنی همون معاشرت بین زوجین همون حکم خوردن و آشامیدن داره. یعنی یک مسلمانی زمانی که بخورد خب این روزش باطله. در مورد آمیزش جنسی هم همینطور. بله. هرچند که مسائل اون برای مسائل آمیزش جنسی فقط شامل کسانی است که حالا با همسرشون ازدواج کردن، اما اونایی که ازدواج نکردن گاهن کسانی هستن که به دلایلی دچار ارضای جنسی میشن تعمدن. طبعا اونایی که خود ارضایی میکنن، اونایی که حالا گذشته از این که حکمش چی هست، ولی خب جوانایی که وجود دارن متاسفانه امروز هم با توجه به وسایل تواصل جمعی که وجود داره و فیلم و عکس و اینایی که وجود داره شاید تحریک جنسی بشن و به خاطر دیدن مشاهدی که جنسی هست ارضا بشن. آیا خروج منی باعث میشه که روزشون باطل بشه؟ نه، در ماه مبارک رمضان در روز به حساب خروج منی اگر در واقع بدون عمد باشد مشکلی نیست. عمدی رو عرض میکنم. اگر عمدی باشه بله روزه باطل میشه. روزه باطل میشه و روزه همان روز هم باعث قضا بشه. قضا باید بشه. اون روز روزش باطله چون عمدی هم بوده، مرتکب گناه شده. باید توبه کنه از این گناه، چون گناه کبیره است خوردن یک روزه ماه مبارک رمضان و قضاش هم واجبه. قضاش واجبه، ولی در مقابل ممکن است همین قضیه اتفاق بیفته برای یک مسلمانی اما بدون عمل باشه که همان محتلم شدن بالاخره. اینو بدان که در این مورد مشکلی پیش نیاد. اگه خودش دخلی نداشته باشه در این، یا تو خواب باشه یا حتی تو بیداری ولی تأثیر خودش درش دخیل نیست، اونه که روزش باطل یا باطل نمیشه؟ نه باطل نمیشه. چنان که عملی در کار نباشد. انسان مسلمان، اجازه فرمایید من اینو بیشتر روشن کنم. انسان مسلمان روزه‌دار الان خوابیده باشه و منی از او خارج بشه تحت مسمای همان احتلام یا محتلم شدن، یا به خاطر بیماری حتی بیدار باشه، هر صورتی که باشه، در این صورت این روزه چنین مسلمانی روزش صحیح است و هیچ غباری بر اون نیست. میره غسل میکنه، ولی باید غسل کنه. غسل اون به خاطر نمازشه نه به خاطر روزش. بله. غسل برش واجب میشه اما روزش باطل نیست، کفاره هم برش نیست، گناهی هم نکرده. اما در مورد کسی که حالا اشاره کردید به این مسائل، آیا اینکه کسی روزه ماه مبارک رمضان رو به عمدی یا به خوردن یا به آشامیدن یا با همسرش هم بستر بشه، روزش یا عمدی روزش رو باطل کنه، خود ارضایی یا هر چیزی دیگری، آیا کفاره‌ای داره؟ در مورد اینها هر کدام در واقع یک حکم شرعی دارند. چیزایی که اشاره فرمودید، مسلمانی به عمد بیاید و در روز ماه مبارک رمضان چیزی توقفی بکنیم برگردیم خدمت شما. بینندگان عزیز با ما بمونید، توقف میکنیم برمیگردیم. با سلام دوباره خدمت شما بینندگان عزیز. ما در خصوص احکام روزه ماه مبارک رمضان صحبت کردیم. خوردن و آشامیدن و مجامعت، یعنی هم بستر شدن با همسرتون، روزه رو باطل میکنه. به اضافه اینکه اگه کسی بخواد عمدن خودش به هر وسیله‌ای که تعمدن ارضا بشه از لحاظ جنسی، یعنی منی از اون خارج بشه، روزش باطله. مسائل دیگری هست، جزئیات که بعداً به اون خواهیم پرداخت. در مورد کفاره این موارد عرض کردم خدمتتون، اگه بفرمایید ممنون میشم. چنانکه مسلمانی از روی عمد در ماه مبارک رمضان، در روز ماه مبارک رمضان بیاد چیزی میل کند، بخورد، بیاشامد، خب این روزش در وهله اول باطله. در وهله دوم این که این مسلمان به جای همین یک روزش بایستی بیاد و قضا کند. الان کفاره به اون تعلق میگه، کفاره به اون تعلق نمیگیره، اما چنین مسلمانی بایستی بداند که در واقع مرتکب گناه شده، چرا توبه کنه. باید توبه کنه و استغفار کنه. چرا از روی عمد و بدون داشتن هیچ عذری روزش خورده. این یک مورد. مورد دوم اشاره داشتی در مورد آمیزش جنسی در ماه مبارک رمضان در روزش، بله اون ضمن مرتکب شدن خلاف شرعی، مرتکب شدن گناه کبیره، روزش باطله و الان ضمن به جا آوردن همون قضا آوردن همون روز، ضمن قضا آوردن کفاره هم به اون تعلق میگیره و کفارهش هم سنگینه. این که یک مسلمان در این مورد با توجه به
احادیثی که داریم در این زمینه در وهله اول اینکه عتق رقبه عنوان میشه، یک برده رو آزاد کنه اگه داره. خب الان به امر دوم منتقل میشیم که 2 ماه روزه بگیرد پیاپی. یعنی اگه نداره برده رو آزاد کنه 2 ماه پیاپی باید روزه بگیره. الان مورد دوم اگر به حساب باز هم نتواند به مرحله سومی منتقل میشه و اون طعام دادن چه 60 مسکین. 60 مسکین رو طعام بده. 60 مسکین طعام. 60 مسکین رو طعام بده. این طعام اندازش چقدر هست؟ این در واقع مطرح میشه اگه برای هر کدومشون یه دونه ساندویچ بخره درسته؟ برای هر یه نفر فقیر یه ساندویچ بخره. بله درست. یا اینکه باید همونطوری که فقها میگن باید قوت مثلا برنج بهشون بده، همونطوری که در مورد باب اینجاست که در واقع 1 کیلو گفتن، بعضیا گفتن نصف ساعت. در این زمینه همونطوری که اشاره شد، یعنی این که الان در واقع کفاره تعلق میگیره. الان این کفاره که گفته شده 60 مسکینن یا همون 60 مسکین الان بستگی داره به شرایط جا و مکان همون شخص روزیدار. در اونجا در واقع الان حتی به شرایط فقیر، شاید فقیری هستن وسیله آشپزی نداره، شما برنج خشک بهش بدید چه کارش کنه؟ مجبور همون بهش بده که بره، یا مسافری باشه در اونجا، یه شهری باشه که بیشتر مسافرن در اونجا. خب به این برنج بدین یا مثلا به عنوان مثال یک فدیه دیگری بدین، ممکن است برای او زیاد چندان چیزی نباشه، ولی خب الان همون که اشاره فرمودید یک مقدار خوراکی به اون به عنوان کفاره. مخصوصا در بعضی از کشورهایی که یعنی مسلمانایی که کارگرند، این کارگرها غالبا غذاشون رو توی کافتریاها، توی ساندویچی ها میخورند، یعنی وسایل آشپزی و وسایل اینا رو تهیه نمیکنن چون براشون هزینه برداره. به خاطر همین اینکه طعام بهشون بده یا غذای پخته بهشون بده یا اینکه در خودشون برن غذا بخرن. به طور عموم تمام این مواردی که مهم این که یک امر تعبدی و پرداخت بشه یک چیزی. الان پرداخت کردن همین قضیه در تمام این موارد صحیح می باشند. مورد دوم، باز هم گاه وقتی شنونده به عنوان مثال از یک شیخی چنین میشنود که آقا مثلا 700 گرم داده بشه، یک شیخی بگوید 1 کیلوگرم، یک شیخی بگوید 1500 گرم. و اینجاست که اینو عرض میکنم که برای اینکه ما دچار شک و شبهه نشویم، بین همون تقریبا 700 گرم الی 1500 گرم، در بین این محدوده هر مسلمانی هر کدام از اینها پرداخت کند، در واقع همون فدیه خودش یا کفاره خودش پرداخت کرده. الان برمیگرده به شرایط همون شخص. یک شخص فقیری باشد، پرداختن 1500 گرم برنج براش مشکله، میتواند همون 700 گرم پرداخت کند. یک شخصی در حد وسط امور زندگیش همون 1000 گرم پرداخت کند. یک شخصی بخواد حد اعلا پرداخت کند، همون بیشتر هم بخواد پرداخت کنه مانعی نداره، بیشتر هم پرداخت کند به عنوان صدقه اضافه بر این. در بعضی از فقها فتوا دادن حتی کمتر از 700 گرم هم گفتن که هر چی داشتی، یعنی اگه کسی یک مشت گندم یا برنج هم داشت همون کافیه، مادامی که هر چی داره. مهم اینه کفاره اون روزی رو که مخالفت کرده کفارش رو پرداخت کنه. مهم کفاره همونطوره که بله ارسون مهمی که کفاره پرداخت بشه. ثانیاً با توجه اگر ما به اون روایت صحیح که در این باب صحابی نزد پیامبر علیه السلام مشرف میشود و همین قضیه برای اتفاق افتاده، به اینجاست پیامبر علیه السلام او راهنمایی میفرمایند، میگوید که یک برده آزاد کن، میگه خب من توانایی ندارم. 2 ماه روزه بگیر، میگه خب من این آخرش هم با یک کیسه خرما میره خونه. بله در نهایت پیامبر اون هر چی پیامبر به او میفرمایند اون در واقع عاجز ناتوان میگه خب من نمیتوانم. در نهایت بله اینو همون قضیه 60 مسکین، خب میگه فقیرتر از من نیست. حتی تا این حد این است که یک فردی که در واقع خودش فقیر باشد میتواند اینو به عنوان کفاره یا فدیه به خانواده خودش حتی پرداخت کند. در این زمینه ولله الحمد دین یسر و سهولت آسونه. دین نیومده برای اینکه مردم رو در تنگنا قرار بده، بلکه اومده برای اینکه اصلاح بشه وضعیتشون و در واقع این اصلاح هم به نفع خودشون تموم بشه. میپردازیم به بعضی از مسائلی که معاصر هست جناب شیخ عبدالله کشکار. از چیزهایی که معاصره و زیاد منتشر و وجود داره، آیا به عنوان مثال عرض میکنم مزمزه کردن آب روزه رو باطل میکنه؟
مزمزه کردن آب روزه باطل نمیکنه، ولی راهنمایی می شود که مبالغه نشه در استنشاق آب و در مزمزه کردن. در استنشاق مبالغه نشه، در مزمزه مبالغه نیومده. یعنی چنین غرغره نکند به این صورت که آب وارد جو بشه. تا زمانی که بیننده بدونن استنشاق، این که آب به بینی زدن، در اون مبالغه نکنید که زیاد بالا بره، چون قابلیت توانایی این که برشگردونی دیگه نیست، میره پایین. در استنشاق مبالغه نشه. در آب به دهن زدن ممانعتی نیومده، ولی غرغره کردن باعث میشه که ممکن است آب وارد جو بشه. و اگر آب پایین نره اما همان مزمزه عادی معمولی نه، هیچ مشکلی نیست. چرا که آب جزو سنت های وضو هست. ما در وضوهامون در ماه مبارک رمضان نیومده که مزمزه نکنید. پیامبر اکرم علیه السلام هم استنشاق هم مزمزه رو در ماه مبارک رمضان انجام میدادن. مسواک زدن با خمیر دندان باز هم مشکلی نیست. یعنی خمیر دندان هیچ مشکلی نیست. فقط همین عرض می شود در این باب قضایا، این که یک مسلمان می تواند باشه که نره پایین. مسلمان می تواند مسواک بزند، ولی احتیاط کند، مواظبت کند که در واقع پایین نره. ما مقدار خمیر دندانیم که استفاده میکنیم سعی کنیم کمترینش رو، خیلی کم استفاده کنن، به خاطر اینکه زیاد بودنش باعث میشه که احتمالاً بره پایین، ولی وقتی کم باشه راحت میشه بیرون داد و فرو نمیره. این با احتیاط اینو رعایت کردن بهتره. بله. در مورد کسایی که البته یک چیزی هم هست، ممکن است گاه وقتی دوستان یک سری مسائلی باز هم اینو به گوششون برسد، چرا که در بعضی از مذاهب فقهی باز هم عنوان می شود که در مورد مسواک زدن تا قبل از زوال مشکل رو نمی بینم، میگویند که بعد از زوال خورشید اشکال می بینند، کراهیت داره. حال این هم در حد کراهیت میگن، کراهیت حرام نیست کراهیت، ولی باز هم در حد خودش تقریبا این دلیل برش نیست، دلیل نیست، ولی قول وجیهی از این بابت اینا که میگویند بعد از زوال پرهیز بشه بهتره، شایسته تره. چرا که میگویند که در اینجاست که یک مسلمان روزه‌دار در اثر شدت تشنگی ممکنه در واقع همان احساسی داشته باشه، کمی آب بره داخل. از این باب یعنی بعضی فقها این هم عنوان میکنن، فقط من باب افاده اینو عرض میکنم. استفاده کردن از اسپری هایی که مال به خاطر علاج آسم استفاده میشه، اسپری های دهنی هست که استفاده میکنه، آیا این اسپری روزه رو باطل میکنه؟ این اسپری ها هم مشکلی نیست، چرا که در واقع این یعنی چنین عنوان میکنند که این برای رفع تنگ نفسی و جرم نیستن، یعنی بیشتر گازه و مقدار بسیار بسیار کمی آب درش هست. فکر کنم حدود 0.005% آب درش هست و هر باری که این کارو میکنه که به مراتب این مقدار آب هم کمتر از اون آبیه که انسان به دهنش میزنه و بیرون میده. ما هر بار که آب به دهنمون میزنیم بیرون میدیم یه مقداری میمونه، حالت همون گاز یا هواست تقریبا، همش که بیرون نمیاد. بسیار خوب. مسئله استفاده کردن از عطر، باز هم استفاده کردن از عطر باز هم مشکلی ایجاد در مورد بخور و اینا چی؟ اینی که بخور میکنن، دودی که داره کسی میکنه داره سرش روی بخور بگیره و استنشاق کنه یا این رو با دهنش تنفس کنه. در راهنمایی اهل علم در مورد دود همین بخوری که اشاره به اون فرمودید این است که چنان که در یک محیطی بخوری باشه، دودی باشه و انسان روزه‌داری اونجا باشه مشکلی نیست، اما این که یک شخصی بیاید و در واقع به عمد اون استنشاق کنه ممکنه در واقع مشکل ایجاد کنه. بله. پس اینجاست که یک مسلمان در ماه مبارک رمضان حد اقل این مسئله شک و شبهه‌ای در اون هست. اونایی که سیگار میکشن آیا این سیگار روزه رو باطل میکنه با توجه به اینکه این دود رو مصرف میکنن، یعنی آشامیدن و خوردن نیست؟ بله، استعمال دخانیات در ماه مبارک رمضان از مبطلات روزه است. روزه باطل میشه. بله بسیار. استفاده کردن از هرچند که متاسفانه باز هم در این قضیه یک سری فلسفه بازیایی هم عنوان می شود که نه دود از مبطلات روزه نیست و مشکلی نیست و الی آخره. متاسفانه کم و بیش هم استفاده از آدامسایی که مزه‌ای ندارن، هیچ طعمی همراهش نیست و آدامس رو هم نمیخوره، این رو میجوه، جویدنی هست. آیا جویدن آدامس در ماه مبارک رمضان روزه رو باطل میکنه؟ بله، جویدن مشکلی داره. مشکل داره. چیزی مثلا خورده نمیشه اینجا؟ آیا به خاطر احتیاط هست یا اساساً؟ بله، یعنی هرچند که بله ممکن است در واقع این جویدن یا اینکه عنوان می شود که هیچ مشکلی نیست، ولی خب سهلنگاری در این باب
در این قضایا من فکر میکنم یعنی یک راهی باز میکنه. حداقلش میشه این که دیگرانی که میبینند در مورد انسان سوء ظن پیدا بکنن که فلانی روزی نیست، فکر کنن داره چیزی رو میخوره. از این باب، این من باب از آداب و از ادب که ترک کردن این گونه قضایا، هرچند که بله ممکنه یک چیز خشکی باشد که هیچی هم فرو هم نره، ولی خب این نباشه. بله اگه چیزایی رو که یعنی حالا بعضی هستن شاید این کار، اگه کسی یه جرمی رو قورت بده فرو ببره و این جرم قابل هضم نباشه، مثل سنگ، کسی سنگ ریزی رو قورت بده، آیا روزه رو باطل میکنه؟ بله هر نوع جرمی که اگه وارد جوف بشه روزه باطل میکنه. واردش کم بشه حتما باطل، کم یا زیاد باشه ها. بله. چند تا سوال خیلی سریع میپرسم چون 2 دقیقه بیشتر وقت نداریم. تحامیلی که استفاده میشه، بعضی استفاده میکنن به خاطر عفونت یا به خاطر، حالا مخصوصا خانم‌ها استفاده میکنن وقتی که عفونت مهبلی دارن، استفاده کردن از این تحامیل یا شیاف، آیا روزه رو باطل میکنه؟ این هم مشکلی نیست الحمدلله. باطل نمیکنه. این هم باطل نمیکنه. استفاده کردن از آمپول، در مورد آمپول اینجا در اهل علم اینو به 2 قسمت تقسیم میکنند. آمپولی که جنبه غذایی داشته باشه این از مبتلات عنوان میکنند، اما آمپول هایی که در واقع جنبه غذایی نداشته باشه، جنبه دارویی یا تسکین و الاخی داشته باشه، این مشکلی ایجاد نمیکنند، از مبتلات نیستن. بله. کسایی که بیمارند امکان داره نیاز پیدا بکنن به این که بهشون آب تزریق میشه از طریق رگ، آیا این روزه رو باطل میکنه؟ بله به هر حال تزریق آب، بله تزریق آب به جسم یعنی اینکه تقویت کننده جسمه و از مبتلات روزه. بله بسیار خوب، تقریبا مجمل خیلی سریع جمع کردیم چیزایی که لازم تقریبا در مورد آمپولا فقط اشاره بفرمایید خوبه. بله در مورد قطره گوش، بله قطره گوش و بینی و چشم، این 3 مورد هم پیش میاد. بله. در مورد قطره گوش هم عنوان میکنن که تا زمانی که گوش به حساب پرده گوش سالم باشه و مشکلی نداشته باشه که وارد نشه، قطره گوش مشکلی نیست. در مورد قطره چشم هم مشکلی ایجاد نمیکنه. در مورد قطره بینی عنوان میکنند که چرا که منفذی هست به جوف، از این بابت پرهیز کردن از اون کسانی که انسداد بینی دارن از بخاخ یا از همون اسپری ها استفاده میکنن، این مشکلی نیست. مشکلی نداره. بسیار متشکرم از شما جناب شیخ عبدالله کشکار که تا این لحظه با ما بودید و از شما بینندگان عزیز بسیار متشکرم. خداوند رو میخوانم که توفیق دهد که در این ایام آخری که در ماه مبارک رمضان هستیم به خوبی از این لحظات استفاده کنیم و فراموش نکنید دعا و ذکر و تسبیحات و لحظه لحظتون رو با ذکر خداوند سپری کنید. رمضان فرصت بسیار مبارکی است، غنیمت بشمارید. تا برنامه دیگر همه شما رو خدای بزرگ میسپارم. صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.